درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم و امروز میخوایم یه درس جدید از کتاب مهم دیسکاشن ایمپکت ولیوز رو با هم دیگه بخونیم. اگر جلسات قبلی رو دنبال میکردید میدونید که بخش اول کتاب که شامل 6 تا درس بود رو با هم دیگه بررسی کردیم و یه جلسه هم اختصاص دادیم به مرور و جمع‌بندی نکات همون 6 تا درس. حالا میخوایم بخش دوم کتاب که از درس 7 شروع میشه رو با هم دیگه بخونیم. پیشنهاد میکنم حتما جلسه های قبلی رو هم ببینید چون داخلشون پر از نکات ریز و کاربردیه که به پیشرفت زبان شما خیلی کمک میکنه. توی این بخش دوم هم علاوه بر نکات جدیدی که داخل متن‌ها یاد میگیریم، نکات مهم و اصلی بخش قبلی رو هم با همدیگه با توجه به متن درس‌ها مرور میکنیم. چون مهمترین چیز توی یاد گرفتن زبان انگلیسی تکرار و تمرین پیوسته چیزهایی است که یاد گرفتید. بهتر خود این کتاب رو حتما تهیه کنید، متن درس‌ها رو خودتون با صدای بلند بخونید و درست مثل همین جلسات نکاتی که داخل متن هست رو با رنگ‌های مختلف هایلایت کنید. این به یادگیری شما خیلی کمک میکنه. و خب اگرم به خود کتاب دسترسی ندارید حتما داخل کانال تلگرام ما عضو بشید چون اونجا فایل PDF این کتاب رو براتون گذاشتم. خب بریم این درس رو با هم دیگه گوش کنیم و یادتون باشه تمام جلسات رو به صورت تمام صفحه ببینید و نوتیفیکیشن گوشیاتون هم خاموش کنید که حواستون پرت نشه. Newlywed به کسی میگن که تازه ازدواج کرده باشه و جمعش میشه Newlyweds. Hey Sam, congratulations. I haven't seen you since you got married. How are things going? It's not like I thought her to be. Really? I thought you were in love with Cheryl. She seems like a wonderful person. Yes, she is, but But what? she can't cook. Please, don't laugh at me. I'm serious. She cannot cook. So what? Lots of people can't cook. No, you don't understand. I mean, she really can't cook. I mean, she tries, but she can't even cook rice or make toast without burning it. And she tries to make these special dishes, but they're just inedible. They're nothing at all like my mother used to make for me. Well, maybe it's just that you have to get used to her style, and maybe you should learn to cook. Ever thought of that? Me? Cook? Come on, that's a woman's job. Hey, hi Cheryl. I haven't seen you since you got married. Congratulations. Thanks. How are things going? Well, not as well as I thought. Well, what do you mean? I thought you were in love with Sam. Oh, I am. Well, he seems like a great guy. Oh, he is, but But what? well, I don't know. Well, he's such a he's a klutz. A klutz? What do you mean? Well, you know we bought an old house and it needs a lot of work. And well, I just assumed that Sam knew how to fix things. You did? But you know, he can't even change a light bulb. Oh, it's such a disaster. Oh, no. You know, I remember my father and my brothers, they all knew how to fix things and build things, and well, why can't Sam? Well, I don't know. Well, maybe Cheryl, that not all guys are good at that kind of stuff. And you know, have you ever thought about learning how to fix things yourself? Me? Fix Yeah. things? Come on, that's a man's job. خب بریم سراغ توضیحاتش. مثل درس‌های قبلی نکات گرامری هایلایت قرمز، اصطلاحات مهم زرد و حروف اضافه با سبز مشخص شده براتون. سعی کنید اگه خود کتاب رو تهیه کردید شما هم با هایلایت نکات جدید رو برای خودتون مشخص کنید. Congratulations. این کلمه خودش به تنهایی یعنی تبریک میگم، مبارک باشه. همین جوری هم به کار میره، چیز دیگه نمیخواد کنارش، فقط اون اس آخرش یادتون نره. Congratulations. I haven't seen you. I haven't seen you. ساختار این زمان حال کامله. Present perfect. Have یا has به همراه قسمت سوم فعل. چه زمانی از این ساختار زمانی استفاده می کردیم؟ وقتی که یک کار یا عملی توی گذشته شروع شده تا الان ادامه داشته و تأکید شما روی نتیجه‌ای هست که الان داره. یعنی از اون وقتی که ازدواج کردی since you got married
تا الان که پیشتم و دیدمت. نتیجهش چیه؟ اینه که ندیده بودمت دیگه. مثلا دلم تنگ شده. چه خبرها؟ Get married یعنی ازدواج کردن. Since you got married. دقت کنید since یعنی از زمانی که، یعنی میخوای به گذشته اشاره کنی دیگه، پس فعل بعدش هم برده به گذشته. got married. How are things going? How are things going? یا میتونست بگه how are things. هر دو اینا میشه چه خبر؟ اوضاع چطوره؟ یا به صورت خیلی غیر رسمی بخوایم بگیم میتونیم بگیم what's up? What's up? It's not like I thought it'd be. It's not like I thought it would be. اینجا like یعنی شبیه، مثل. میگه شبیه اون چیزی که فکر میکردم باشه نیست. حالا چرا would استفاده کرده؟ چون اینجا داره به ساختاری اشاره میکنه که بهش میگن آینده در گذشته. بذارید سادش کنم. شما الان داری صحبت میکنی و درباره هفته آینده یه نظری میدی. مثلا میگی I think it will be great. I think it will be great. به نظرم عالی خواهد بود. حالا هفته بعد اومده و شما دیدید که نه خیلی هم عالی نبود. اون وقت میگی I thought it would be great. یعنی هفته پیش توی گذشته فکر کردم که الان باید خیلی عالی باشه ولی نبود. will یه پله رفته عقب‌تر و شده would. حالا چرا بهش میگن آینده در گذشته؟ چون داری درباره آینده‌ای حرف میزنی که توی گذشته بهش فکر کرده بودی و یه نظری دربارش داده بودی. در حین درس‌ها هر جا لازم بود دوباره فیلمو ببرید عقب و دوباره مطلب رو گوش کنید تا کامل متوجه بشید. To be in love with someone. To be in love with someone یعنی عاشق کسی بودن. حالا اون be رفته به زمان گذشته و اینجا شده were. یعنی فکر کردم I thought توی گذشته you were in love with him. عاشقش بودی. بازم داری به گذشته اشاره میکنی. گذشته ساده هست زمانشون. Seem like یا اینجا چون فاعل سوم شخص مفرده seems like یعنی به نظر میرسه که. She seems like a wonderful person. به نظر میرسه آدم خیلی فوق‌العاده‌ایه. حرف اضافه laugh میشه at یعنی به چیزی یا به کسی خندیدن. laugh at. lots of یا اگه میخواست یکم رسمی تر بگه میگفت a lot of. اینا با هم فرقی ندارن از نظر معنی. جفتشون میشه تعداد یا مقدار زیادی از. فقط یکیشون یکم رسمی تره. I mean اینو توی مکالمه ها خیلی زیاد میشنوید. توی این متنم زیاد میبینیدش. پیشنهاد میکنم شما هم زیاد ازش استفاده کنید. وقتایی استفاده میکنید که میخواید درباره چیزی بیشتر توضیح بدید. حرفتون رو کاملتر کنید. حالا تو این متن دقت کنید چجوری استفاده شده و شما هم توی جملاتتون همینجوری به کار ببرید. بعد از کلمه without اگه بخواید فعل بیارید باید اونو با ing بیارید. مثلا She left without saying goodbye. اون رفت بدون اینکه خداحافظی کنه. Just توی مکالمه خیلی میشنوید این کلمه رو و توی این متنم خیلی زیاد میبینیدش. یکی از کاربرداش اینه که میخوای روی چیزی تاکید بیشتری بذاری. مثلا اینجا گفته They are just inedible یعنی واقعا یا کاملا غیر قابل خوردن هستن. تاکید بیشتر. Dish یکی از معنیاش میشه غذا، وعده غذایی. Inedible میشه غیر قابل خوردن و مخالفش هست edible. اینجا که گفته at all, at all برای تأکید بیشتر بیانش کرده یعنی اصلاً به هیچ وجه. یعنی فقط میتونست بگه They are nothing like my mother used to make for me. اما خب الان تأکید بیشتری آورده. گفته اصلاً شبیه چیزی نیست که مادرم قبلاً برام درست میکرد. 2 تا عبارت خیلی مهم و کاربردی اینجا داریم. Used to و get used to یا be used to. با اولی عادت یا یه رفتار روتین و همیشگی که قبلا انجامش میدادی ولی الان دیگه انجامش نمیدی رو بیان میکنی. دقت کنید الان دیگه انجامش نمیدی ولی قبلا به صورت یه روتین بوده برات. مثلا I used to play tennis
تنیس بازی میکردم قبلنا. حالا کی مهم نیست، مهم اینه که الان دیگه بازی نمیکنم. یا مثلا I used to live in that apartment. قبلا توی اون آپارتمان زندگی میکردم، یعنی الان دیگه اونجا نیستم. دو تا عبارت دومی میشه به چیزی عادت کردن یا به چیزی عادت داشتن. مثال I am used to the cold weather. I am used to the cold weather. به هوای سرد عادت دارم. I'm used to waking up early. I am used to waking up early. به صبح زود بیدار شدن عادت دارم. یا مثلا میتونید بگید You should get used to the cold weather. You should get used to the cold weather. باید یا بهتره به هوای سرد عادت کنی. You will get used to it. بهش عادت میکنی. You will get used to it. بهش عادت میکنی. It's just that. It's just that. زمانی که میخوای دلیل یا نظری که گفتی و توضیح بدی از این استفاده میکنی. میگی موضوع اینه که یا داستان از این قراره که و معنی خاصی هم نداره، فقط باید توی متن‌ها ببینیدش تا یادش بگیرید. یه عبارت دیگه هم مثل این داریم The thing is. The thing is و بعد ادامه جمله. اینم برای دلیل آوردن استفاده میشه. مثلا یکی به شما میگه چرا سینما نمیای؟ از چیزی ناراحتی؟ شما هم میگی نه اینطور نیست، موضوع اینه که فردا امتحان دارم. No, it's just that I have an exam tomorrow. No, it's just that I have an exam tomorrow. Ever thought of that? Ever thought of that? این جمله کوتاه و خلاصه شده چون صحبتشون محاوره‌ای و دوستانه است، رسمی نیست. اصلش این بوده Have you ever thought of that? تا حالا به اون موضوع فکر کردی؟ ساختارش که حال کامله Present Perfect. Have یا has به همراه قسمت سوم فعل. فقط اینجا به صورت سوالی در اومده. کلن عبارت have you ever یعنی آیا تا به حال، تا حالا فلان کارو کردی؟ مثلا have you ever played tennis؟ تا حالا تنیس بازی کردی؟ Come on. این عبارت دو تا معنی داره. یا میشه عجله کن سری باش، یا اینکه میشه بی خیال شوخی میکنی. آپاستروف اسی هم که اینجا میبینید اس مالکیت هست. as well as یعنی به اون خوبی که. کلن دوتا as که وسطشون یه صفت میاد برای مقایسه بین دوتا چیز استفاده میشه. مثلا He is not as tall as I thought. He is not as tall as I thought. یعنی اون به اون اندازه که من فکر میکردم قدش بلند نیست. یا I'm not as bad as you think. I'm not as bad as you think. من اون قدم که تو فکر میکنی بد نیستم. یه سری کلمات خیلی پرکاربرد توی مکالمه ها میشنوید که پیشنهاد میکنم خیلی ازشون استفاده کنید. مثل actually, I mean, well, just, you know, it's just, you see و خیلی های دیگه که هم توی بخش اول این دوره داشتیم و هم توی درس‌های بعدی هم بهشون برخورد میکنیم. درست نیست که اینا رو معنی کنیم و فقط خودتون توی متن‌ها باید بهشون دقت کنید. مثلا توی فارسی دیدید بعضی جا مکس میکنید و میگید چی بود اون همون. ببینید اینا کسی بهتون نمیگه کجاها به کار ببرید. توی انگلیسی هم همینه. اینا مکالمتون رو خیلی زیباتر و روونتر میکنن چون باعث میشن بدون مکس کردن جمله های بعدیتون رو آماده کنید بدون اینکه کسی بپره وسط حرفتون. پس اینجوری نیست که بگیم کجاها به کار میرن. باید توی متن‌ها انقدر خودتون ببینید تا متوجه بشید چجوری ازشون استفاده کنید. such a اینم برای تأکید گذاشتن روی یه اسم به کار میره، یعنی خیلی، واقعاً. مثلا he's such a nice guy. اون یه آدم خیلی خوبیه. یا this is such a disaster. این خیلی افتضاحه، واقعاً افتضاحه. klutz میشه آدم دست و پاچولفتی و بیورزه. needs a lot of work یعنی کلی کار داره، کلی کار میبره، باید کلی براش وقت بذاریم. You did این معنیش میشه واقعاً تعجب کردی از چیزی. حالا چجوری این ساختار رو میسازن؟ ببینید به اینا میگن سوالهای تعجبی. اینا ساختارشون خاصه چون اصلا میدونید که برای سوالها فعل کمکی باید بیاد اول جمله، اما اینا اینطوری نیستن.
و برای ساختنشون هم باید به فعل اصلی جمله نگاه کنید. حالا چند تا مثال میزنیم و متوجه میشید منظورم چیه. مثلا یکی میگه I'm a teacher. I am a teacher. و شما برای نشون دادن تعجبت میگی You are؟ واقعاً؟ ببینید فعلش توی جمله اصلی be هست، یعنی همون am, is, are. پس توی این سوال هم از همونا استفاده میکنید با توجه به فاعل جمله. I'm a teacher. You are؟ یه مثال دیگه. I play tennis. من تنیس بازی میکنم. You do؟ واقعاً؟ وقتی فعل به شکل ساده میاد شما از do استفاده میکنید. یکی دیگه. He bought a car. He bought a car. یه ماشین خرید تو زمان گذشته. He did؟ واقعاً؟ اینم چون فعلش زمان گذشته هست از did استفاده میکنید. پس یا از be استفاده میکنید، یعنی همون am, is, are، یا از do و یا از did با توجه به فعل جمله. و دقت کنید اینا tag question نیستن ها. اونا فرق میکنن. حالا به اونا بعدا میرسیم و توضیح میدیم. الان فقط بدونید اینا tag question نیستن. اینا surprise question یا echo question هستن. tag question فرق میکنه. Why can't Sam? Why can't Sam? این یه سوال منفیه. خیلی تفاوت چندانی با سوال معمولی هم نداره. فقط فعل کمکیش به صورت منفی به کار رفته. can't. از معنیش هم معلومه دیگه. چرا سم نمیتونه؟ میتونه سوالشو کامل بپرسه. مثلا Why can't Sam fix things? چرا سم نمیتونه وسایل رو تعمیر کنه؟ Be good at something. Be good at something. یعنی توی چیزی خوب بودن و مهارت داشتن. That kind of stuff یا this kind of stuff یعنی اینجور چیزا. Kind of یا kinda. Think about doing something. Think about doing something یعنی به انجام دادن کاری فکر کردن، تصمیم به انجام کاری گرفتن. به فعل بعدش که با ing اومده دقت کنید. Have you ever؟ اینم که گفتیم میشه تا حالا فلان کار کردی؟ میگه تا حالا به این فکر کردی که یاد بگیری چجوری وسایل خودت تعمیر کنی؟ یه سری سوال بالا و پایین صفحه هست که وقتی به متن تسلط پیدا کردید اونا رو بخونید و جواب بدید. و توی صفحه دومش هم تمرین داره. حل کردنشون به عهده خودتونه که پیشنهاد میکنم بعد از هر درس حتما اونا رو حل کنید و برای درس‌ها وقت بذارید. توی صفحه دومش توی همین تمرینا یه سری اصطلاحات خوبم هست. مثلا learn to do something یه کاری رو یاد گرفتن. Get divorced یا get a divorce طلاق گرفتن. توی یه جمله هم اینجا گفته They should accept each other the way they are. They should accept each other the way they are. یعنی اونا باید همدیگر رو همون جوری که هستن بپذیرن. The way they are. یا میتونید بگید the way you are. همون جوری که هستی. One another. اینم هم معنیه با each other. یعنی همدیگه. Simply. اینم یکی از مترادفاش هست only. فقط. She simply needs to learn how to cook. She simply needs to learn how to cook. اون فقط نیاز داره که آشپزی یاد بگیره. 2 تا عبارت خیلی مهم دیگه هم هست با کلمه compare یعنی مقایسه کردن. این کلمه رو میتونید با 2 تا حرف اضافه مختلف به کار ببرید و معنیاشون هم فرق میکنه. مثلا فرض کنید A و B رو میخواید با همدیگه مقایسه کنید. 2 تا مثال میزنیم. Compare A to B یعنی A رو با B مقایسه کنی و منظورت این باشه که بگی چقدر به هم شبیهن. اما compare A with B یعنی A رو با B مقایسه کنی و دنبال تفاوتاشون بگردی. مثال بزنیم ازشون. I'm trying to compare my car with my father's. I'm trying to compare my car with my father's. دارم ماشین خودم رو با ماشین بابام مقایسه میکنم که ببینم فرقشون چیه. اما she compared her life to a roller coaster. She compared her life to
a roller coaster. اون زندگیشو به یه رولر کوستر شبیه میدونه، یعنی بالا و پایین زیادی داشته. یا people often compare him to his father. People often compare him to his father. مردم اغلب اونو با باباش مقایسه میکنن، یا بهتره بگیم اونو شبیه به پدرش میدونن. شما هم با این دوتا عبارت 2 جمله برای من توی کامنت ها بنویسید. خب اینم از درس 7 این کتاب. علاوه بر این که نکات جدید یاد گرفتیم، بعضی از نکته های مهم بخش قبلی هم با هم دیگه مرور کردیم. یادتون باشه هر کدوم از این جلسات رو باید چند بار ببینید و متن درس‌ها رو خودتون با صدای بلند بخونید. علاوه بر کانال یوتیوب، داخل کانال تلگرام ما هم عضو بشید، چون هم فایل PDF کتاب رو براتون میذارم و هم متریال‌های آموزشی بیشتر. اگر سوالی در مورد این درس دارید یا اگر پیشنهادی برای بهتر شدن دوره‌ها دارید، حتما توی کامنت‌ها برای من بنویسید. امین بنی جمالی هستم. یادتون باشه در طول روز به اندازه کافی آب بخورید و مراقب خودتون باشید.